ما عالم های کلان در یعنی سطح جهانی رو شاهد شدیم که با وجود اون که تخصص آنها طلاق بود جواب نمی گفتند در مسئله طلاق، خاصتا به آدمی واسطه چی میگفتند که زن و شوهر به نزد قاضی رود. سببی به نزد قاضی رود گفتناشون این است که این اگر قاضی حل کند خوب است. قاضی هست مثلا در دیار مسلمان ها قاضی های هست که مخصوصا قاضی طلاق، یعنی این آدم یگان کار ندارد، از پگاه ساعت 8 میدارد مجلس قضا میکشد تا ساعت 12 مسئله قضا مسئله طلاق میبیند. آدم های خیلی بعد پیشین خانهش که رفت تا خفتن درسی طلاق میخواند، مسئله های می آموزد، بعد خفتنم تا خوابش آمدن طلاق میخواند. این خودش تا امروزه قریب 50 سال طلاق خواندگی است. فهمیدید؟ از من مثال اگر به علم طب اگر مانند کنیم، ببینید دکتری دندان است فقط دندان طبابت میکند، لیکن ما اینجا فقط مسئله طهارت یا طلاق قبول کردیم ما نه گفته هستیم که ما فقط مسئله طهارت و سالتان دیگه سوال نتیتون، نماز به دیگر شیخ برایتون، مثال روزه و دیگر شیخ برایتون، حج به دیگر شیخ برایتون، عقیده بابی توحیدش به دیگر شیخ برایتون، ملائکه و دیگر کارسایتون، جن به فلانی. یک آدم است که مثلا دانشگاه خواند، قسمی عقیده خواند، بعد قسمی ماجستریش درباره جن نوشت، مقطع رساله دکتری نوشت، ماجستری درباره جن نوشت، مثلا درباره جن ها عموما، رساله دکتراش درباره جن های مسلمان نوشت، مثلا جن های مسلمان چیکار میکنن. بعد وقتی که دکتر شد فقط مسئله جن که کار میکند، این آدم 60 ساله شده است. یعنی که همین آدم اگر حاضر فقط مسئله جن ها، مشکلی های جنی، معماهای آید به جن اگر قبول کند، و یک آدم متخصص به جن میگوییم، یا یک آدم متخصص به طلاق، یا گمور طلاق خواندگی است، رساله ماجستریش هم درباره یک نوعی طلاق، رساله دکتریش هم درباره یک طلاق، همیشه با مردم با مسئله طلاق سر و کار کردگی است. برای چی میگفتن که به نزد قاضی رو؟ برای اون که این آدم متخصص آیدی طلاق. غیر از این دولت برای اینا یاردم کردگی است، کاتبا داره. این کاتباش هم کاتب اکوچه گرفتگی نه، اینا هم کلی شریعت خواندگی است، یعنی فکولته حقوق شرعی خواندگی است، فقه خواندگی است، شریعت خواندگی است، قضا خواندگی هست، رساله ماجستری دکتریش هم درباره قضا نوشته است. بنابراین اولی کارش یک بار قاضی نمیشد، کاتب قاضی میشد، نویسنده قاضی میشد. همین آدما زنکا میبیاد، مردکا میبیاد قاضی، به نزد قاضی میگوید که من زنم طلاق دادم. قاضی سوال میدهد، کاتبا مینویسن همین حادثه ها را، هر گپی که از زبان زن برآمد مینویسن، از زبان مرد برآمد مینویسن، شاهدا برآمد مینویسن. همین موضوع بررسی میکند قاضی. چوب طلاق دادی، کی طلاق دادی، چه خیل حالت بود، همشه میپرسد. اینو کاتبا مینویسن. این مجلس سود ممکن یک هفته دوام کنه، ممکن 2 هفته دوام میکند، ممکن 1 ساعت دوام میکند اگر مسئله سبک باشد. بعد قاضی فتوا میدهد که نکاح است، نکاح نیست. برای چی علما به اینها حواله میکردن؟ برای اینکه اینها هیچ کار ندارن غیر طلاق. اینها برای همین فارغ شدگی هستن، برای همین از دولت آیلیگ میگیرن و اینها باید مشکلی مردم بررسی کنند. برای همین دیگر عالمایی که در دیگر ساحه ها بله طلاق میدونن، بهترین علم دارن، لیکن حواله میکردن که اینها مخصوص برای همین کار جدا شدیان. خیلی که ما این چیزایی نداریم، لیکن به هر حال مسئله طلاق و عمومی مسئله های شرعی باید آدم خودش پرسد. اگر یک کار خودتان کنید چخیلو، همسایه فرستانید چخیل. یگان کس برای کاری شما مثل خودتان اهمیت نمیده. خیلی میدونم که بعضی ها دروغ میگن که یک برادرم میگه خودش در نظر داره، یک زنگ اومده سی باری اول نو تمام کردم اومدگیم دومولو جان میگه خواهرم شوهرش طلاق داده است، 1 طلاق داده است، رو خانه پدرت برا افته است. من شنیده که 1 طلاق میگه چی میشه؟ گفتم خواهرتون گوی شوهرش کدی قطعی مسجد بیاید. نه اونو شر میدارن اومده چی جای شر طلاق داده است بیاد. همین قد کرد نگفتم تا همو حدش نبیاد
من جواب نمیدم، گفت که دامولا جان میبخشید و خدا هم کتی شده گیم. چقدر آدم ها همین خیلی دروغ میگن. این یک. دویمش این که یک کس برای طلاق دیگر کس واسطه نشود، یعنی خودش باید بپرسد. سومش این که من بارها گفتم که من مسئله طلاق همچون علم برای شما میرسانم، نه همچون فتوا یا قضا، همچون معلومات. من برای شما از شریعت آیدی طلاق معلومات میدهم، لیکن من یگان کسی نه طلاقش پرسونده میمونم. بعضی مسئله ها از نگاه علم جواب میدهم، نه از نگاه قضا، یعنی نه همچون قاضی، نه همچون مفتی، همچون یک آدمی که معلم این چیزی که میدونم برای شما میرسانم. برای همین همچون از نگاه علم کسی یک طلاق داده باشد، چون که این طلاقچی ها دروغ میگوید. برای چی علما میگن که قاضی ها طلاق دادگی آدم پیش قاضی رود؟ چون که قاضی 4-5 کاتب دارد و ممکن حاضر زمان به همین کامره روی آدمی به سوال جواب دادگی به نوار گیرد، ریاکسیه هاش همشه میبینن، دروغ گفت، راست گفت. فهمیده؟ طلاق آدم ها در مسئله طلاق دروغ میگد. چه خیلی دروغ میگد. مثلا میگد که 3 طلاق داده یا 10 طلاق داده باشد، میگد که 1 طلاق دادم. میگد ماشاءالله تو 1 طلاق اگجو یاد گرفتی، نه نماز میخونی، نه روزه داری، نه امر معروف میدونی، تو اگجو دونستی که 1 طلاق دادن در کار. و میدونه الکی فهمیدگی و چند ها الکی رفتگی گفتیان که 3 طلاق داده گوشی 3 طلاق میغلطد دیگه، هم به آمد دروغ به نباشد 1000 طلاق داده. من دین بعضی آدما عجایب یک رقمای استفاده میبردن، 88 77 طلاق. همین خیلی طلاق داده که 77 طلاق کردم گفته 3 بار با 77 طلاقی. بعد وقتی که سوال میتید 1 طلاق کردم میگه تو نماز نمیخونی، تو عرق خور، تو از دین دور، اگه 1 طلاق یاد گرفتی؟ دروغ میگد. چه خیلی میفهمیم. مثلا زنش می نویسد گشته که دوملا حالی شوهرم یک گفتونه که من 77 بود میگد، غیر از این 77 با 10 بار دیگه 1 میلیونی و 2 میلیونی دادگی بود گفته. بعد میگد مثال همجا میفهمیم که شوهرش دروغ گفت. همین آدم ها دروغ میگد. اینو فکر میکند که این آزه آمده دروغ گفت و من همین دروغش شنیده فتوات هم میگم که حلال میشد. نعوذ بالله. کی فریب میتید؟ و من فریب میتید، لیکن الله تعالی فریب داده نمیشد. برای همین دروغ گفتن عموما حرام است، خاصتا در این مثلا دروغگویی وقتی مثلا حلال نمیشد. برادرها اگر 1 طلاق دادگی باشد فرضاً در حقیقت 1 طلاق میفراید و میتوند زنش بدون نکاح گیرد، به شرطی که بعد طلاق دادن یعنی 3 حیض گذشتگی نباشد، 3 بار بیمار شده پاک شدگی نباشد. مثلا بعضی طلاق داد، بعد طلاق دادن زن بارو بخچه گیری بررفت، 3 حیض گذشت، ثانی پشیمان شد، با یکته شدنی شدن. در این حالت عقدی جدید میشد، عقدی نو، یعنی گشته پدری دختر و با خواستگاری میرید، میگید دخترتون رو به پسری من دهید میگوید یا که به من دهید میگوید. در حضور 2 شاهد گفت که دخترم برای شما نکاح کردم، گفت شما قبول کردم. مهری جدید، مهری جدید یعنی گشته مهری نو میدهید. این اگر فقط 1 طلاق دادگی باشه. لیکن 1 طلاق امروز دادو الکی بیگاهی با قطعی هم بستر شد، هم خانه شد، حاجت نکاح نیست. یا که 3 حیض نگذشتگی باشد حاجت نکاح نیست، زندگیش دوام دادن میرد. فقط که 1 طلاق الکی بین اینها رخنه شد، 2 دیگه باقی موند.